جاده ابریشم. قسمت اول، شکوه چانگان باستانی. جاده ابریشم از چانگان آغاز شده و از سمت غرب تا ایران و روم و از جنوب تا هند ادامه می‌یابد. اگر به سمت شرق بروید به کره و ژاپن خواهید رسید. همچنین میتوان گفت جاده ابریشم در چانگان نیز خاتمه می‌پذیرد، جایی که مردم به خاطر ابریشم و محصولات شرقی به آنجا می‌آمدند. تقریباً بیش از 2000 سال پیش چانگان مرکز مبادلات شرق و غرب بود. سفر اکتشافی ما در جاده ابریشم نتیجه کوششی است مشترک بین چین و ژاپن. سفر از چانگان آغاز گشت، محلی که امروز زیان نامیده می شود. این ابتدای سفری است که ما را در امتداد رودخانه زرد از میان صحرای تکلمکان به طرف پامیر میبرد. این آخرین نقطه کشف نشده جهان است، جاده ابریشم. هرگاه درباره چین فکر کنیم به یاد دیوار بزرگ میافتیم و هر زمان که دیوار بزرگ را به خاطر آوریم فکرمان معطوف امپراتور کین هوانگدی می شود، کسی که شروع به ساختن آن کرد. وی به منازعات قبیله‌ای که چین را به قسمت‌های مختلفی تقسیم کرده بود پایان داد و برای اولین بار آن را تحت فرمانروایی یک امپراتوری متحد درآورد و به وسیله دیوار بزرگ کشور را در مقابل دشمنان چادرنشین شمالی حفظ نمود. وی حاکمی مستبد و ستمگر بود، ولی کارهایی نیز انجام داد. اثری شگفتی انگیز که نشانگر قدرت فراوان امپراتور کین هوانگدی است، اخیراً در اطراف زیان کشف شده است. تعداد زیادی از مدل‌های گلی جنگجویان و اسبانشان استخراج شده که به لشکر مجسمه‌ای امپراتور کین هوانگدی مشهور شدند. کدومتون آقای گنگ هستید؟ ایشون روز بخیر. شنیدیم که شما لشکر مجسمه‌ای رو پیدا کردین، درسته؟毛主席啊，在这个龙田基建有些势力基建嘛，我们这个临潼县啊，盐仔公社下环这个大队相声团队，在这个水利建设的大井啊，这个达到啊这个4.5米左右啊，发现这个铁俑啊，当时。بله، وقتی مشغول کندن یه چاه بودیم من اونا رو 4 متر زیر زمین پیدا کردم. همینجا
همینجا بود که پیداشون شد. کشف مهمی بود، اینطور نیست؟ کار فوق‌العاده‌ای کردی. سپاه گلی یا لشکر مجسمه‌ای بعد از اینکه 2200 سال زیر زمین بود کشف شد. از سال 1974 که برای اولین بار از زیر خاک بیرون آورده شد تا کنون هیچ خارجی حق فیلمبرداری یا عکاسی از آن را نداشته است. هیئت مشترک ژاپنی چینی اولین تیم تلویزیونی بود که اجازه یافت از لشکر مجسمه‌ای فیلمبرداری کند، بزرگترین کشف باستانشناسی قرن 20. از زمانی که اکتشاف صورت گرفت تا کنون بیش از 100 پیکره از سربازها و اسبها در اندازه طبیعی از دل خاک سر برآوردند. تا کنون 1/10 کل محوطه حفاری شده. وقتی خاک از چهره تمامی این سربازان برگرفته شود شمار آنان به بیش از 6000 خواهد رسید. امپراتور کین هوانگدی مرد بسیار نیرومندی بود. وی زمانی گفت من امپراتور کین هستم. نام من به 2مین و 3مین و حتی 10,000مین نسل منتقل خواهد شد. او حتی میخواست جهان پس از مرگ را نیز فتح کند. نوعی مقبره قصر مانند در زیر زمین بنا کرد، جایی که قرار بود پس از مرگ در آن به زندگی ادامه دهد و سربازانی را مانند گارد امپراتوری در 4 جانب به نگهبانی گماشت. امروز تمام اینها به دقت توسط باستانشناسان استخراج می شود. مجسمه های گلی که اکنون نمایان شده اند مردانی از همان گارد امپراتوری هستند. در کتاب تاریخ چینی ها به نام شرح وقایع قصر زیرزمینی به این شکل توصیف شده است. وقتی امپراتور هوانگدی قدرت را به دست گرفت دستور ساختن این مقبره را صادر کرد. از 700,000 محکوم به عنوان کارگر استفاده شد. در آن تختی از طلا تعبیه کردند و برجی برای دیدبانی. هر گوشه تحت نظارت افسری بود و صاحب منصبی. در آن به دستور امپراتور سیستمی کار گذارده بودند که هر کس سعی در حفر قصر داشت تیری به سویش پرتاب می شد. ولی دوران فرمانروایی این حاکم ستمگر طولانی نبود، فقط 15 سال. و امروز پس از گذشت بیش از 2000 سال قصر زیرزمینی او را دوباره می‌بینیم. یکی از باستانشناسان به ما گفت اتمام حفاری حدود 20 سال طول خواهد کشید و از ما دعوت کرد که در سال 2000 مجدداً به آنجا بازگردیم. حدود 60 کیلومتری زیان برآمدگی‌هایی شبیه تپه‌های کوچک دیده می شود که مقبره امپراتوران سلسله هان در آنها قرار دارد. مقامات حکومتی، سربازان برجسته و خویشان امپراتور نیز در این مکان دفن شدند. بلندترین تپه در وسط واقع شده که محل دفن امپراتور بزرگ سلسله هان وودی می باشد. مقبره حدود 46 متر ارتفاع و 230 متر عرض در پایه دارد و می توان آن را با هرم بزرگ مصر مقایسه کرد. وودی حکمران چین بود و برای گرفتن کمک
جهت فتح زیانگنو در شمال که احتمالاً اجداد هونها در آن ساکن بودند، تصمیم گرفت که پیوندی نظامی با کشوری در غرب به نام یوژی برقرار سازد. وی خواستار داوطلبی برای بردن پیله به یوژی شد و مردی که انجام این مأموریت را به عهده گرفت ژان کیان نام داشت. ژان کیان به همراه تقریباً 100 نفر و به راهنمایی شخصی به نام گانفو به سوی غرب رهسپار شد. به دیدن مقبره ژان کیان رفتیم که در محلی به نام هانجونگ قرار دارد و با قطار 12 ساعت باید طی طریق کرد. ما اولین هیئت خارجی بودیم که به بازدید مقبره می رفتیم. رودخانه ویشو در حومه شمال غربی زیان جریان دارد. مردمی که از جاده ابریشم رهسپار غرب می شدند در این محل به وسیله دوستان و اقوام خود بدرقه می شدند. مجالس تودیع در مهمانخانه هایی که در ساحل رود فراوان بودند برگزار می شد. رسم بود که شاخه‌ای از درخت بید کنار رودخانه می شکستند و به مسافر می دادند. عادت بر این بود که ترکه را به صورت دایره خم می کردند به علامت یک دعای خیر جهت بازگشتی سالم. نوشته های ادبی بسیاری چه به نظم و چه به نثر در بیان غم دوری و وداع با یار و دیار بر در و دیوار محل شروع جاده ابریشم دیده می شد. اما هیچ کدام مشهورتر از گفته وانگ وی، شاعر معروف دوره تانگ نیست که گفت راهیان سفر شاخه‌ای از بید سبز به دست دارند و من ایشان را تحفه‌ای از نان برشته خواهم داد. آنان به سوی غرب می روند و چه زود جزئی از گذشته خواهند شد. ما با میزبانان خود در زیان وداع کرده
و به طرف دانهوان از رودخانه گذشتیم. به سوی صحرای تکلامکان و سرزمین های ناشناخته راهمان را ادامه دادیم.